زن شما راضی نباشه که با پدر و مادر شما در یک حولی زندگی بکنه، این مسئله فقه اسلامی است. بر شما لازم است برش خانه جدا بگیرید، لازم است برای همسرتان خانه بگیرید. نمیخواد پدر و مادر زندگی بکنه، این حق همسر شماست. خدمت والدین به دوش شما واجب است، نه به دوش زن. خدمت مادران شما بر خود شما لازم است، بر همسران شما لازم نیست. اگر احترام میکند، خدمت میکند، احسانی کرده، خوبی کرده، الله برش اجر و پاداش نصیب بکنه، در عمرش برکت، در جانش برکت. تقدیر بکنین، تشکر بکنین، سپاسمند احسانمند همسرتان باشین، دستشان ببوسین. خدمت پدر و مادرت را میکنه، ولی نکرد حق اجبار لتا نداری. ولی امروزه خود نمیفهمی که زن از کی است. یک شوهر به نام شوهری که نکاحی است، یکی دیگه پدرش خسر یک شوهر است، خسر دیگه شوهر است، او یه ور شوهر، 4 تا شوهر در خانه. ننویش هم بلای دیگری ننو میگن، ننو هم شوهر پنجم. تو فکر کن در اکثر خانواده ها یک زن 5 تا شوهر داره. یکی شوهر قانونی که نکاح برش خوانده شده، یک شوهر دیگری به نام خسر است. خسر. شوهر دیگری به نام خشوع است، کو عروس بیچاره که لب باز بکنه و حق نداره در پیشوری ها شوخی که شوهرش بکنه. مادر میگه به حیا به شرف، تو یک به حیا شدی پیشوری من. نکن، بیچاره است، برای خدا او تعهد بسته، او بچه تو رو شوی کرده، تو رو شوی نکرده، و خواسته که بچه زندگی بکنه. و یک شوهر بلای دیگری به نام ننو است، و یک شوهر ناروای دیگه به نام یور است. بسیار فعلا جنجالا میان، یور مرلت کرده، یور ملت کرده، خسر ملت کرده. ناروا هست، این ظلم است، این حق برای تو شریعت نداره. تو باعث مسلمان کلمه هم میخونی، تسبیح هم میاندازی، حاجی هم هستی و امید جنت هم داری، ولی ظلم و ناروایی که در خانه داره میکنی. این مستندات است که روزانه پیش ما میآیند. جنگ کرده بیچاره، خب دعوا شده، خشوع، اونو یک بلای دیگه، نکاحی، شوهری بی نکاحی. حالا تو کوب فشار رو بگیر نمان، بچه هم بیکاره، رفته جنجالش در خانه مادر، به امید از اینکه خسر را بیا فیصله کنه. خسر که میاد، ما حاضر برای ما شنواندن نه. تو میگی خدا فرعون زمانه است، ای تو چتیات میخوانه، ای تو دشنام میتاب، حالا به حسابت میرسم که این تو میکنم که دو چیرت میکنم که لا اله الا الله محمد رسول الله. دو چیر کردنی ذاتی هست که تو را روزی قیامت دو چیرت کنه. تو حق نداری این دو چیر کردن بری. تو کی حق داره که تو میای حالا دو چیرش میکنی؟ تو یک بار ببین که فلسفه در کجاست، مشکل در کجا بوده. در اثر ظلم و شکنجه و ناروایی که در خانه، غیر از شوهر قانونی 4 شوهر دیگری سر شکنجه کرد، بیچاره مجبور شده ترک خانه کنه، هیچ کسی به دادش به سراغش نرسیده. و والله قسم این گپای گال براتون میذارم، اکثرتون حیران میرین که خود تازه هم میشنونه، ولی یک عمر فضای خانه را تبدیل به دوزخ کرده. ولی غافل از اینکه روز قیامت الله از تو انتقام میگیره. بترس از الله. ظلم شاه خودم نداره. این زنی مظلومی بیچاره به نام عروس در خانه آمده، حق انتخاب، حق زندگی داره. و سری توی شوهر حق داره که برش اگر زندگی نمی کند با پدر و مادرت، برش خانه جدا بگیری. همینو کنون قضیه جریان داره. زنکه میگه من زندگی میکنم که شوهرم، خواستم همین است، چون تجربه کردم که در این خانه این مشترک زندگی نمیشه. طعن و تشنیع و لتکوب است. شوهر اختیار نداره، اختیار این پیش دیگران هست و من تحمل زیر 1 روز 2 روز 3 روز دیگه نمیتونم. یا طلاق یا زندگی جدا. ولی و میگن که نه خیر، نه طلاق نه زندگی جدا، به این شکل باید تو زندگی بکنی. نشد، تو مسلمان هستی، چطور حق یک انسان ضایع میکنی؟ توی مادر از الله جنت میخوایی و توی پدر از الله جنت میخوایی و توی کاکا و عمو از الله جنت میخوایی. مسلمان خوب چیزی را که برای خود میپسنده برای دیگران میپسنده و تو دوست داری که دختری تو را داماد به همین شکل خوب نگاه بکنه. اگر مادر هستی یا پدر هستی، به همون شکل به دختری دیگران حق بتی، به اولاد دیگران حق بتی. هر کدامتان برای اولادتان همین را میخواین که زندگی آرام با شوهرش داشته باشه، کسی مداخله در زندگیش نکنه، ضرب و شتم نکنه. این حق به دختری دیگران که در خانه آمده برش بتی.
اجازه بدید با شوهر زندگی بکنه، با شوهر هیچ مشکلی نداره، شوهر با زن هیچ مشکلی نداره، ولی قربانی دیدگاه پدر و مادر و کاکا شده. این سبب میشود که زندگی هم بپاشه. نکنید. این گناه است، این ظلم است و الله رب العزت ظالم را دوست نداره. و این را هم بدانی چه شکلی که تو با اولاد مردم برخورد کردی، الله این بلا را سر اولادت میاره. اگر به اولادت، اگر به دختر زندگی خوب، معاشره خوب میخوایی، پس همچنان به دختر دیگران حق بتی، به فرزند دیگران حق زندگی بتی، حق آزادی بیان بتی، حق گرفتنی حق خود برش بتی.